کیت‌های پزشکی، تجهیزات کنسول اکسیژن ساز، ونتیلاتورهای هم تولید ونتیلاتورهای ثابت هم استیشنری، اینها پورتابل‌ها رو خود امریکایی‌ها تحریم کردن در ایام کرونا. الحمدلله همشون شرکت‌های دانش بنیان و ایرانی خصوصی هستن که دارن صادرات میکنن. یک وضعیت خوب جهش صادراتی داشتیم. چقدرش دست شرکت‌های خصوصیه؟ همش خصوصی. ما دو تا گلوگاه برای تاب‌آوری تولید داشتیم، یکی مجموعه موتوری بودش و یکی مجموعه در واقع میگیم قطعات الکترونیکی. اینا رو بگم که دانش بنیان ها اومدیم ایجاد کردیم. الان نظر از جهت اطلاع جناب عالی ما 80% فناوری‌های الکترونیکی که قبلا گلوگاه داشتیم فناوری شدیم، 60% رو تولیدش کردیم. الان جهت اطلاعتون ما 3 تا اتوبوس طراحی شده، همش هم با فناوری روز هستش. خوشبختانه وزارت کشور 3000 تا قرارداد دسته. بازار ایران برای صنعت لوازم خانگی دیگه کوچیکه، یعنی 16 میلیون امسال تولید، بیش از 16 میلیون تولید خواهد شد. ما همون نکته خدمت شما عرض کردم، دیگه رفتیم تو عمان و روسیه، مسکو داریم خط تولید میزنیم که قطعات از اینجا بره اونجا مونتاژ بشه. به لحاظ کیفیت، به لحاظ تنوع، به لحاظ در واقع نوآوری صنعت بسیار خوبی شد. الان از مواد اولیه داروهای کشور چقدرش داخلیه؟ الان 72% مواد اولیه داخلیه، خود دارو هم 97% داره. خود دارو رو میدونم. مواد اولیه ما 90 و خورده درصد وارد می‌کردیم. نه الان 72% انجمن تولید کنندگانشون هستن. لیست کل بر اساس لیست بهداشت شما تمرکز کردیم. لیست بهداشت چه موادی در دارو استفاده میشه دقیقاً طبق تقویمات داخلیش هستش. استحضار داریم ما وارد کننده توپ بودیم. 550 میلیون ما در عروسک قاچاق فقط صورت میگیره، 550 میلیون دلار. الان ما 485 توپ میزنیم. این توپیه که توپ هوشمند هستش، برای اولین بار تقدیم میشه. تمام سنسورها اینهاش داخلیه. چند مدل سنسور شتاب دهنده داره، سنسور جهت دهنده داره. قبلا تیراژ اسباب‌بازی ما خیلی پایین بود، یعنی صنایع فرهنگیمون ضعیف بودن. الان صنایع اومدن با ما پیوند خوردن، بهشون سهمیه میدیم، مجوز صنعتی میدیم و بازاریابی بین‌المللی میکنیم و اینا باعث شده که ما هم ارزبری خوب، درآمد خوب ارزی داشته باشیم، هم فرهنگمون رو. مشتریاتون کیان؟ الان بیشتر کشورهای همسایه هستن. ما برخی محصولات مثل محصولات خلاق به کشورهای غربی هم صادر میشه. ما اگه بتونیم تمام داده‌ها و جریان محصول رو رصد کنیم، به ما 3 تا امکان مهم میده. یک، اشراف اطلاعاتی برای حاکمیت، بفهمیم کجا چه مقدار کالا، مثلا 15000 فروشگاه به سیستم متصلن، هر شب ما داریم که چه کالایی به چه قیمتی چند تا فروخته شده و از این که بچون بارکد خوان داره میزنه و میشه بازار رو مدیریت کرد. ما الان نزدیک 300 تا داشبورد مدیریتی طراحی کردیم که 200 تاش فعال، مثل این که قیمتا رو کنترل می‌کنیم و تولیدا رو و ذخایر رو. موفق شدیم که با معیارهای مختلفی 10 رشته صنعت اولویت دار کشور رو استخراج کنیم. بحث اینه که ما بتوانیم ظرفیت‌ها رو در این 10 تا شناسایی کنیم، از منظر پیوند با زنجیرهای ارزش بین‌المللی، ارتقاء بهره‌وری و همچنین دانش بنیانی، که بتوانیم در یک فرصت کوتاه 3 ساله، 5 ساله و 10 ساله این شکاف موجود بین کشور و جهان رو ما فاز اول تموم شده. بله، فاز اول تموم شده، 10 رشته صنعت انتخاب شده و فاز مطالعاتی برای 10 رشته صنعت شروع شده. آقا جان، ما هم تو ساخت هواپیما، هم تو موتور، هم دستگاه‌ها استاندارد آوردیم، هم پایه از شروع، هم در طراحی هم در تولید. بعد این اوضاع احوال ما امروز هم ناوبری هوایی، هم بخش‌های سیستم‌های روشنایی باند و اینهایی که الان مورد نیازمون تو فرودگاه‌ها، ما 92 تا فرودگاه داریم. تو همه این فرودگاه‌ها الان شروع کردیم از محصولات خودمون با استانداردهای جهانی داریم استفاده می‌کنیم. ما الان بر اساس امسال که حضرت عالی سال دانش بنیان گذاشتید، ما تا الان پارک علم و فناوری در بخش کشاورزی نداشتیم. این امسال راه اندازی شده و 6 تا دهکده نوآوری و فناوری در 6 استان راه اندازی کردیم. تو سال آینده این رو به 10 تا اضافه میکنیم. بحث بعدی الگوی کشته. الگوی کشت مسئله مهمی، حضرت عالی هم فرمایش تو این زمینه داشتید در سالهای مختلف. بالاخره ما بر اساس قانون در اول مهر، یعنی سال زراعی جدید، الگوی کشت رو ابلاغ کردیم، علیرغم اینکه پرهیز همیشه از این وجود داشته، چون اجراش کار سختیه، خصوصی ترین بخش کشور ما کشاورزیه. و بحث دیگه این هستش که دیدیم 52 نفر اختصاصی نیست، 72 نفر، 2 تا ماجور اومده بهش اضافه شد.